من سینا ولی‌الله هستم با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما. در همین ابتدای کار میخوام از همه شما مردم عزیز تشکر و قدردانی کنم، چون طبق آخرین نظرسنجی هایی که انجام شده بیش از 172% شما اعلام کردید که از عملکرد چند ساله این برنامه کاملا راضی هستید. ممکنه این 172% براتون سوال باشه که چجوری؟ خیلی ساده، اینجوری. مؤسسه گالوب چند روز پیش از رضایت 72% مردم ایران از عملکرد ابراهیم رئیسی خبر داد. بله. حالا شاید بپرسید چجوری میشه کلاً 40% مردم تو انتخابات شرکت کنن ولی 72%شون از نتیجه راضی باشن؟ میشه آقا؟ میشه. نمونهش خود من. رأی ندادم ولی از عملکرد رئیس جمهور جدید خیلی راضیم، چون از روزی که اومده تا الان یه هفته هم بیسوشه نموندیم ما. این که یک اتفاقی تا این اندازه بزرگ رقم میخوره که تولید واکسن در داخل حمایت میشه یک دستاورد درخشانی است. البته ایشون رئیس جمهور نیستن ها. رئیس جمهور اون روبرویه که مثل شاگرد کلاس ششم مؤدب نشسته داره گوش میده. خب ما در حوزه معیشت که میدونیم روند افزایشی نرخ تورم کاهشی شده، واقعا شخص رئیس جمهور وارد شده در حوزه‌های مختلف، تأمین کالای اساسی اتفاق افتاده، تأمین نیاز مردم اتفاق افتاده. ای بابا همش که تو داری حرف میزنی. یه دقیقه نلیس ببینیم خودش در جریان این موفقیت‌ها هست یا فقط شما فهمیدید. تحول در دیپلماسی و روابط خارجی و تقویت دیپلماسی منطقه‌ای به ویژه تقویت روابط با همسایه، این در هم 100 روز اخیر ما عرض شود که اقدامات شما رو دیدیم. این خیلی ارزشمنده. زخم شد زبونش بدبخت. البته این بیشتر از اینکه گفتگو باشه رفت و روب و دستمال کشی بود، ولی خب طبیعیه دیگه. به هر حال دیدن طفلی رئیس جمهور یکم در حرف زدن مشکل داره، هنوز شاید درسشون تو دبستان به یه سری از حروف و کلمات نرسیده باشه. به موجی گفتن یه جوری سوال بپرس که جوابش هم تو سوالت باشه که دیگه ایشون زیاد به زحمت نیفته. من فکر میکنم که در این رابطه ما باید دستهای ناسالم رو قطع بکنیم. خداییش آدم خاکی و با جنبه یعنی ایشون رئیس جمهور مملکت شده ولی هرگز گذشته‌شو فراموش نکرده. هنوز تو همون فضای قطع دست و اعدام و شلاق زدن هاست. واقعا دمش گرم که اینقدر خاکی و مردمیه. این برای من افتخار هست که من بتونم هر هفته یک بار برم در جمع مردم بود، بیش از اینها باشه. یکم دیگه این بازیدای میدانی بیشتر بشه دیگه تو خیابون کسی جرئت نمیکنه انگشت تو دماغش کنه، مبادا رئیس جمهور رد شه ببینه. خلاصه از این به بعد اگه مهمونی داشتید حتما اندازه یه نفر غذا اضافه درست کنین، چون هر لحظه ممکنه ابی جون زنگ در خونه رو بزنه بگه فرزندآوری کردین دارین شام میخورین؟ باریکلا. شام چی دارین؟ اشکنه؟ نمک داره؟ نوش جونتون، من اشکنه دوست ندارم. خدا به زندگیتون برکت بده. اصلا ما باید فاصلمون رو با مردم کمتر و کمتر کنیم. نه بنده شخصا، به همه دولت مردان من توصیه کردم. مگه فاصله ای هم مونده دیگه؟ اینجور که من میبینم الان لوکوموتیرش تا واگن آخر داخل مردمه. تازه میخوای رفیقاتم بیاری دست جمعی لوکوموتیر سواری کنی؟ بدنی دولت باید در واقع در این رابطه خودش رو آماده کنه برای یک کار به موقع، به هنگام برای مردم. بدنه دولت که کاملا آماده است، منتها نصفش از کمر به پایین. اونی که آماده نیست ماییم. زیر بدنمون هم هنوز از دفعات قبل درد میکنه. یکم زمان بهمون بده حداقل. بنده اینجا اعلام میکنم هیچ کارمند دولت حق ندارد کار امروز را به فردا بیندازد، به هیچ عنوان. بله. البته این بیشتر از اینکه در راستای حمایت از حقوق مردم باشه، در راستای حفاظت از سلامت جسمانی کارمندان دولته، چون همه پزشکان معتقدن خودتون رو نباید زیاد نگه دارین چون میتونه صدمات زیادی به روده و بدن وارد کنه. من به جوانهای عزیز بگم، به مردم کشورم میگم، ما انسداد احساس
نمی‌کنیم. اون که بله خدا رو شکر نه تنها انسدادی وجود نداره بلکه چنان بدون انسداد دارید خدمت گذاری میکنید که با هیچ چوب پنبه‌ای هم قابل کنترل نیست. گزارشی هم که ما ظرف این مدت داریم از مراکز آماری حاکی از اینه که تورم کنترل شده. بله تورم کنترل شده، قیمت دلار کنترل شده، آلودگی هوا کنترل شده، خشکسالی کنترل شده. کلا مسئولین ما همه چیزو میتونن کنترل کنن به غیر از پایین‌تنه و بالا خونه‌شون. بحث مربوط به آقای عنابستانی دارم که عزیز ما اینجا اشاره کردن، حتما با تنبیه بشه بدون شک، ولی سیلی نزد، ولی هولش داد. نماینده مجلس هر کس حق نداره هول بده. بله هول داده، اونم واسه رعایت کردن فاصله گذاری اجتماعی بوده. به علاوه واقعا از یک نماینده مجلس انتظار نمیره سیلی بزنی که حالا جفتک مینداخت یه چیزی. ثابت شده که حکمش اومده، اما چیزی که ثابت نشه حکمش نمیاد. وقتی که فیلمش هست دستش آورده بالا زده زیر گوشم، من 2 متر به سمت راست خودم پرت شدم، چطور بگم هول بوده؟ خب اصلا سیلی هول با سیلی چه فرقی داره؟ سیلی هم یه نوع هول دادن دیگه، فقط یه مقدار سریعتر و بالاتر. اینجوری مثلا در واقع هولیه که به صورت وارد میشه. چرا الکی بحران درست میکنی؟ مسئله آبی که بحرانی است، مسئله خشکسالی فقط مال یک استان نیست، مال کل ایران نیست، مال منطقه است، مال دنیاست. آره دیگه، خشکسالی و کرونا و گرونی و فقر و بدبختی چون همه جای دنیا هست، ما هم باید داشته باشیم که آرشیومون ناقص نشه. ولی آزادی و رفاه و آرامش و امنیت چون هیچ جای دنیا نیست دیگه، خودتون جمع کنین برین همون جاهایی که هست. بحران آب نداریم، نگید بحران آب داریم، ما بحران مدیریت آب داریم. و البته در کنار بحران مدیریت آب ما دچار بحران مدیریت دام هم هستیم. یعنی بحران دام هایی که میان پستای مدیریتی میگیرن و بعضا دیده شده تا حد وزیرم میان بالا. ما بحران مدیریت آب داریم. آب رو اگر درست مدیریت بکنیم آبمون کم نیست. راست میگه دیگه. پس این همه تپه رو با چی آبیاری کردن؟ آبشون کم نیست که، تا اینجا پر آبن. برای همین دیگه جا برای مغزشون نمونده دیگه، یه مقدار عقلشون کمه که اونم با دعا حله. نگران نباشین، همه با هم دعا میکنیم خدا یه پولی به ما بده، یه عقلی هم به ایشونو، خلاص. مسئله خشکسالی داریم، کمبود نزولات آسمانی داریم. در کنار دعایی که باید حتما کرد، باید یه برنامه‌ریزی و یه مدیریت خیلی خوبی صورت بگیره. واسه آلودگی هوا باید دعا کنیم باد بیاد، واسه خشکسالی دعا کنیم بارون بیاد، واسه دلار دعا کنیم پایین بیاد، واسه بورس دعا کنیم بالا بره، واسه اینترنت دعا کنیم فیلتر نشه، واسه جمعیت دعا کنیم زیاد بشه. واقعا یکم دعاهای لازم برای اداره کشور زیاد نیست؟ من میترسم خدا اون بالا شاکی شه. امام جمعه دهلوران: مردم نماز باران بخوانند، اگر نیامد خدا جای دیگر به ما لطف میکند. بله این یعنی دعا بکنید ولی روش خیلی حساب نکنید، چون ممکنه شما دعا کنید بارون بیاد ولی نیاد، به جای 6 ماه بعد مثلا یبوست پدر بزرگتون خوب شه. مهم اینه که دعا میگیره، حالا کجا مهم نیست. من اینو به شما عرض بکنم، من هر چی کار دولت پیش میره به نظرم میرسه که مشکلات هست، اما راهکارم برای مشکلات ما داریم. هیچ بنبستی نه. هیچ بنبستی ما نداریم. راست میگه، واقعا هیچ بنبستی نیست. برای نمونه شما یه نگاه به قیمت دلار در چند سال اخیر بکنین. 3 تومن رو رد کرد، همینطور 4 تومن و بعدش 8 تومن و 10 تومن و 20 تومن و 30 تومن، الان هم داره همینجور میره جلو، واسه خودش هیچ بنبست و مانعی هم نیست و این واقعا امیدوار کننده است. و من این جمله‌ای که چند بار گفتم یک بار دیگه تکرار میکنم، من بیش از همیشه با آینده کشور امیدوارم. تکرار؟ نه وجدانن، تو یکی دیگه تکرار نکن. یه رئیس جمهور یه بار تکرار که هنوز جای تکرارش خوب نشده. تو دیگه تکرار اونو تکرار نکن، ما به جون مامانمون قسم میخوریم از همین امشب امیدمون بیشتر بشه. یقینم دارم که اعتماد مردم و امید مردم روز به روز با کارهای دولت افزون خواهد شد. بله همین الان هم امید مردم خیلی زیاده. یعنی شما با هر کی حرف بزنی می‌بینی شدیداً امیدواره که بالاخره شاید خدا بتونه کاری کنه که ملت از شر این مسئولین عزیز خلاص بشن، به خصوص برخی از نماینده‌های آبخیزشون. آیا دغدغه شما به عنوان نماینده مجلس آیا زاینده رود هست یا نیست؟ اولا زاینده رود دغدغه اصلی تمام نمایندگان مجلس. ما رسانه ها را دنبال میکنیم که همیشه خبری که از شما میاد بیرون تولید مثله. خب چه فرقی میکنه؟ آب دیگه. حالا ایشون به عنوان نماینده مردم اصفهان به جای اینکه سعی کنه آب در بستر زاینده رود جاری بشه، داره تلاش میکنه که در بستر مردم جاری بشه. به جای حرفا یکم به مردم آرامش بدن. ما تنها کاری که میتونیم بکنیم اینه که در کنار تمام این آشفتگی ها به مردم آرامش القا بکنیم. آرومه
خوشی و سرمستی، این چقدر خوبه که نجم دین تو هستی. همه چی آرومه، ما چقدر خوشبختیم، همه فرزند آور، صبح تا شب رو تختیم. همه چی ارزونه، مسئولین خوشحالن، واسه بالا دستی خیلی خوب میمالن. پاره ایم و این است شلوارا معلومه، ولی تیوی میگه همه چی آرومه، همه چی آرومه. با باورهای دینی اگر مصیبتی هست، این نسخه صبر رو مثلا براشون بنویسیم. نسخه صبر که به تنهایی کاری نمیکنه، باید یه سری داروهای دیگه هم اضافه بشه به نسخه. صبر هر 8 ساعت یه بار، شیاف تحمل هر 4 ساعت، سرم فشار اقتصادی، اسپری بی‌حسی موضعی، مسکن اعصاب، پد الکلی و از همه مهمتر نخ بخیه. این تازه میشه یه نسخه جهانی. یک جمعی از به نظرم یکی از ایالت‌های امریکا به ما پیام دادن، گفتن اگر میشه CD های برنامه رو برای ما بفرستید. به نظرت چرا زر میزنی آخه؟ الان قبیله‌های آدمخورم از CD و DVD استفاده نمی‌کنن، بعد تو آمریکا میکنن. ما خودمون هر هفته از وبسایت جفنگیات شما رو سوژه میکنیم. ما یک جمعی هستیم اینجا، نه سخنران داریم نه هیچی، ولی بعد از ظهر دور هم جمع میشیم، جلسه مثلا ختم قرآنی داریم. به جای کارشناس و مهمانی که دعوت میکنیم اینجا که نیست، برنامه شما رو ما پخش میکنیم. اسکلت کردن عمو جون. راست میگفت آقای قرائتی، تو جدی یکم شیرین میزنه مخ و ملاجتا. شما مثل قوطی شکرمونی که پلو گرمه که کاشونه. گرمه که بنزین نداره، بیرون شکر قاطیش میکنه. بیشتر شبیه خربوزه کنار اسله. بس دیگه بابا، همه ما مخاطب کم سن و سال داریم ها. شکر بغل گرمک و نمک روی خیار و نون زیر کباب، این حرفا رو بذارید واسه پشت صحنه. برنامه سمت خداست یا سمت اتاق خواب؟ بحث عوض کنین خواهش میکنم. خدا خواسته زن وابسته مردش باشه تو مسائل اقتصادی و مرحبا به اون خانمایی که کارت حقوقیش، حتی فیش حقوقیش، کارت حقوقیش، همه اینا دست همسرشه. بعد میگه آقا هر وقت من پول لازم داشتم لطف بفرمایید شما به من بدید. آخه آقا من بیخود شک کردم به نجمی جون. این برنامه رو قطعاً آمریکایی‌ها میبینن. البته باستان شناساشون برای شناسایی و تجزیه و تحلیل افکار مردم در قرون وسطا خیلی به درد میخوره. واسه این کار متریال هم ما کم نداریم. و چالشی که همه دنیا به عنوان سوال در اجلاس‌های بین‌المللی مطرح میکنن، چطور میتونید شما چالش بین کار و تحصیل و خانواده رو حل کنید؟ سوال خوبی، جوابشون هم دادین؟ واقعا همه دنیا چقدر عقب موندن که کار کردن زن هنوز براشون چالشه. مسئولای ما خیلی وقت این چالش رو حل کردن و دارن از حقوق خانم‌ها حمایت میکنن، منتها حقوق خانم‌های خودشون. انتصاب همسر یکی از اعضای شورا به عنوان سرپرست اداره کل کمیسیون ماده 100 شهرداری، واقعا باید اون مسئولی که با پارتی بازی زنش رو تو شهرداری استخدام میکنه گرفت و دست راست و چپ و پای چپ و راستش رو به بدوضعی قطع کرد و به همین شکل رها بشن در اجتماع. ولی اینجوری که دیگه چیزی از شهردار جدیدمون نمیمونه جز چیز. ولش کن. اصلا زن بیرون از خونه که نباید کار کنه. زن واقعی یعنی این. به خانم‌هایی که مذهبی هن و واقعا همسرانشون میخوان که مجدد ازدواج کنن، پیشنهاد میکنم بهشون واقعا اجازه بدن شوهرشون این کارو بکنه، چون که یه حق طبیعی، یه حق حلالی که خدا براشون در نظر گرفته. بله دیگه، در کنار انرژی هسته‌ای که حق مسلم ماست، یه انرژی دسته‌ای هم داریم که استفاده صلح‌آمیز ازش حق مسلم آقایونه. اما خب متاسفانه تکمسری یه تحریم ظالمانه است که میخواد جلوی غنیسازی اورانیوم در کمر مردان رو بگیره. این عملی هم که اون خانم انجام میده بذاره برای خدا و واقعا به نظر من جوابش رو هم میگیره، چون هم تو دل شوهرش عزیز میشه، یعنی شوهرش چند برابر بهش علاقه‌مند میشه و چیزی رو ازش کم نمیکنه. بله، خلاصه اگه میخواید تو دل شوهرتون جا باز کنین، باید اول زیر دلش برای یه نفر دیگه جا باز کنین. اصلا هرچی بیشتر جا باز کنین، لول علاقه آقایان میره بالاتر. و نه تنها زندگیتون خراب نمیشه، بلکه زندگیتون تازه توی لول دیگه میره، یه علاقه دیگه بین خودتون و شوهرتون پیش میاد. اینو من بهتون قول میدم.
قول میده زندگیشون خراب نمیشه ولی قطعا تخت خوابشون خراب میشه و وسط میشکنه. به هر حال این تخت‌ها ممکنه لول 2 نفره رو تحمل کنن ولی دیگه تحمل لول 3 و 4 رو ندارن. تختم دیگه پیرهن و شلوار بچه که نیست که بخوای خودت تعمیرش کنی. خودتون لباسایی که بچه‌هاتون لباسشون خراب بشه تعمیر میکنین هیچ وقت؟ بله. چیکار میکنین؟ اونایی که پسر دارن که احتمالاً با سرزانو کرده باشن. جوراب شلواری تا حالا رو کردی؟ دیدی چقدر سرینو که انگشت شستش سوراخ میشه؟ باید بدوزی دیگه. سوراخ میشه آدم میدوزه. آخه خب به سلامتی از خودت به مال رسیدیم به خودت بدوز و این خودش خیلی پیشرفت بزرگیه. ولی مسئله اینه که حالا پارگی شورت و شلوار رو میشه با بسل پینه درستش کرد. ولی پارگی محتویات داخلش رو هیچ کاری نمیشه کرد. از ما گفتن بود دیگه خود دانید. شادی جان عزیز دل من چی شد؟ خانواده نشسته. این چه حرکتی انجام میدی؟ رقص کوچولوی کوچیک و بزرگ نداره. اومدیم یه رقص کوچیک و بزرگ نداره. این خودش کار غلطی هستن. غلط حرکات موزون بود. رقص نه اصلا تو مگه ندیدی اون دختره رو اخراج کردن؟ هنوزم برنگشته سر کار. بعد از که گفته بود یکی دیگه هم گفته بود رقص نگاش کرده بود. گفته بود رقص. اصلا من نفهمیدم اون برای چی اخراج کردن بدبخت. اون که نگفته بود رقص که مهمون برنامه گفته بود رقص بعد دختره رو اخراج کردن مجری برنامه. گفتن چرا نگاش کردی؟ چرا با لگد نذاری تو دهنش؟ چی شد الان آسمون به زمین رسید؟ نه بعد برقصی رعایت کنی. من شو به هر حال دعا کردی؟ دعا کردم وابستم هستم به مردم. خیلی وابستم. وقتی میشوری قشنگ پاشو تو ظرف شیر و تشت شیر میذاری؟ نه وقتی میرم خرید میگم شما کیسه ها رو حمل کن. از این لحاظ وابستگی شدیدی داره. وابستگی خیلی شدیدی. امیدوارم که این وابستگی قطع نشه. ان شاء الله که قطع نشه. چیز این خبره رو شنیدی؟ کدوم؟ اسم مدرسه رو خیلی باحال بود. اسم مدرسه رو یعنی یه مدرسه رو نامگذاری کردن به نام شخصی. بعد اسمو سردر مدرسه زده بودن فقط نیلوفر. بعد رفته بودن تحقیق کردن متوجه شدن رفتن پرسیدن خب ما می‌خوایم این اسم مدرسه رو به اسم مثلا دختر شما بذاریم. فامیلیش هم بذاریم. گفته نه فقط نیلوفر. اینا هم اومدن گذاشتن فقط نیلوفر. یعنی واقعا این کارو کردن. یعنی من اصلا لازم نیست واقعا برنامه بسازم. من الان چی اضافه کنم به اینکه خنده دار باشه؟ خودش خنده دار نبود. من چی بگم؟ روشم پاک کردم بعدن درستش کردن. گفتن اونی که گچکار بوده یا اونی که کاشی کار بود اون خراب کرده. نه همیشه هم یکی از بنازن گردنش که خودشون هیچ مشکلی ندارن الحمدلله. الان چیزمیز چه خبر؟ چیزمیز رفته بودن اتفاقا برای مذاکرات. با دست پر برگشتن. بله ما در این دوره از مذاکرات با قدرت تمام ظاهر شدیم و از تمام ظرفیت‌های موجود استفاده کردیم. های مستر خودت یا هفت جدت های ام براده. از همین اول اگه بخواید زور بگید توافقمون نمیشه. این دفعه ما با تمام ظرفیت ظاهر شدیم. بچه های تیم مذاکره بیاید داخل. به صدای بوغم اهمیت ندید. فینش؟ نه بابا گفتم که ما از همه ظرفیت ها استفاده کردیم. ولی از نظر دیپلماسی زشت شد که با جناق مشماشالله رو نتونستیم بیاریم. چیکار کنم دیگه؟ ظرفیت صندلی‌های هواپیما 30 تا بود. من تازه 10 نفرم نشوندم روی بوفه. منطق ما در این گفتگوها به قدری بالا بود که طرف غربی هیچ پاسخی برای حرفای ما نداشت و فقط سکوت میکرد. If you want که ما سطح غنیسازی رو به 999 لوکوموتیر بر مگاوات ها نرسونیم لطفاً کاملا اتنشن کنین انلوک که چی آنگوزمان میکنم. آنچه از تحریم های ظالمانه باقی مانده است is necessarily خیلی زود فست انقلابی بی لغو تا مردم فیلینگ توافق و احساس گشایش اقتصادی کنند. Understand? What? No. Can you speak English? Understand? No.
Please speak English. تو میفهمین چی میگه؟ نه فکر کنم کم آوردن دارن یه چیزی در مورد انگلیس میگن. انگلیش؟ نو دیوید انگلیش. دیوید انگلیش. بله اونا اصلا حرفی برای گفتن نداشتن. برای همینم برخلاف دوره های قبلی مذاکرات ما این دوره با دستی کاملا پر به کشور برگشتیم. وای خدا مرگم بده واسه دوماد ماشاءالله هیچی نخریدیم. بابا زن حواست کجاست؟ فردا مراسم پاتختیشونه. دست خالی بریم؟ الان همه دستاوردهای دیگمون هم زیر سوال میره. یه بار میخواستیم با دست کاملا پر برگردیم تینا جان استعدادها رو اجازه میدین که استعداد از ما خودمون اینجا کلی استعداد داریم، فقط نمیدونن چجوری از سازاشون استفاده کنیم. یعنی این همون ساز است، این همون بیسی که پدر منو تو توییتر سرش در آوردن. بله چیه این برداشتی؟ این چه فرقی داره الان با بقیه بیسا؟ سیم اضافه داره؟ بیسا نورمالی 4 سیم ولی این 6 سیمه. بعد چی میگن تو استفاده نمی‌کنی این به درد این بلدی استفاده کنی اصلا از این ساز؟ بزن ببینم چه جوریه. استفاده کرد مثل این که نه این دیگه چجوری استفاده کنه؟ چیکارش کنه دیگه؟ مرسی. دمت گرم. خب پس این دیگه بعد محبت کن دیگه از دفعات بعد یه جوری از این ساز استفاده کن که ملت بفهمن داری استفاده. صدا بردا محبت کن این صدای بیس رو آره اینو 3 برابر ببر بالاتر. مخاطب قشنگ بشنوه که بعدا نگه این بیس نمیزنه. حالا اجازه میدین استعدادهای درون مملکت رو ما نشون بدیم؟ بله منتظرم. حتما ما هم مشتاقانه منتظریم. 2 تا از بهترین ها رو لطفاً به نمایش بگذارید. میشه جامم بشه رو دیگه زول نزنی، میشه بقیه رو دیگه با من بور نزنی، بگو چی بگم که تموم کنی کارو تو، میشه انقدر قور نزنی. من آدم یه روز دو روزم رو عرش رو برمیدارم به فرش میدازم، من هیچ از یه رو کف قصابم زده میشم ازت اگه بری یه روزم، واسه بعدی هم یه جوری چیدم که دومش رو بره پولش بذاره، اون قبلی هم دائم مرخم که یه روز میبینه منو دودش بذاره. مرسی واقعا ممنون. بازم کلیپاتون رو بفرستین، فقط کلیپ ها ساده باشه، لوگو نداشته باشه، کلین باشه، اون ورژنی که توی اینستاگرام میذارین نباشه. خود ویدیو رو خالصش رو برای ما بفرستین. لازم هم نیست روی ویدیو بنویسید مثلا آدرس خونه و شماره تلفن و مثلا ایمیل و اینا رو. ما زیر تگ می‌کنیم. شما ننویسید که کل ویدیو دیده نمیشه دیگه آدرس خونه طرف. پس حتما کلیپاتون رو بفرستین به سوژه‌یا، کلیپ‌های کلین اوریجینال. خب رسیدیم به بخش گیس و گیس کشی برنامه. من پاشم برم خودم آماده کنم برای چرا انتقادها و جایزه ها رو عوض میکنی؟ چرا سر مردم کلا میزنی؟ هر دفعه حالا تو هم نه که من کم فوش میخورم، شما هم اضافه کن تایید کن. من کجا عوض میکنم؟ من کی عوض میکنم؟ آخه برای چی باید عوض کنه اصلا چرا باید عوض کنه؟ این یه مسابقه است. کار شادی اینه که با شما چونه بزنه و شما باید انتخاب درست بکنی. انتخاب دیگه مسابقه است، یعنی یک بازی. قرار نیست که همه تو بازی قایم موشک هم بازی میکنی 2 نفر میبازن توش دیگه، چه برسه به مسابقه این چنینی. خب شما حواستون باشه
بس نگاه کنید تو چشای شادی، نگاه کنید ببینید میتونید گولشو بخورید یا نه. دیگه اون دیگه بقیه‌اش به ما ربطی نداره دیگه. اون اعتمادیه که شما کردید که نباید می‌کردید. نباید تو چشام نگاه کنید، دستتو نذار تو دستش. همراه ما باشید. مرسی، خیلی ممنون. به یه قسمت دیگه از مسابقه جعبه شانس خوش اومدین. هفته پیش خیلی غر زدین تو اون کامنت ها، فکر نکنین من نمیخونم. هی میگین جعبه رو عوض میکنین، شماره ها رو عوض میکنین، چرا چونه میزنین؟ خب بابا من کارم اینه که سر به سر شما بذارم، باهاتون بازی کنم. واقعا یه بازیه، یه بازی رقابتیه، خیلی رقابت کوچولویی هم هست. هر کسی بیاد بالاخره با یه مبلغی برنده میشه و میره. حالا ببینیم که این هفته قرعه به نام کی افتاده. دوست عزیز صدای منو میشنوین؟ بله دارم صداتون خانم. به به، سلام عرض کردم. خودتون رو معرفی کنید. سلام خانم. حال شما؟ من بهروز هستم از آذربایجان. سلام دارم خدمت شما. سلامت باشید. قربون شما. بهروز جان از آذربایجان، الان کی اونجا نشست؟ من همینطور دارم صدا میشنوم. کی اون پشته؟ بله. خانواده هستن؟ نه والا کسی نیست، تنها این؟ پس این دفعه اتاق فرمان ندارین شما. من این دفعه حسابی گولتون میزنم، ولی گول منو نخورین. الان از حالا بهتون بگم نشستن. نه نمیخورم. خیلی خوب، من هر چی گفتم شما مقاومت کنین، ولی امیدوارم که حدستون درست باشه. بریم سراغ بازی. فکر می‌کنید چه شماره‌ای بیشترین شانس رو برای شما میاره؟ کدوم از این جعبه‌ها بیشترین شانس؟ شماره 9 بگم خانم. شماره 9 رو می‌خواید؟ باشه، شماره 9 رو براتون نگه داریم. اگه توش بیشترین مبلغ باشه شماره 9 رو برای بهروز جان نگه داریم فعلا. یعنی فکر می‌کنید 7 میلیون توی شماره 9 پنهان شده؟ آره؟ بله بله. باش چیکار می‌کنین اگه ببرین؟ باش چیکار می‌کنم؟ آره. میدم به همسرم. میدین به همسرتون؟ بله. پس اتاق فرمان شما خیلی فعاله. درود به همسرتون. بله. سه تا جعبه دیگه. بله. 3 تا جعبه دیگه انتخاب کنین. این بچه‌ها خیلی بی‌طاقتن اینجا. شماره 4. شماره 4. خب شماره 4 رو لطفاً باز بکنیم برای ایشون، ببینیم که اوه 3 میلیون. تقصیر سیامک هم نبوده، هیچی نگفت سمیل، هیچی نگفت سیامک. من شاهدم اینجا نشسته آروم که کسی نگه که تقصیر تو بود. یه جعبه دیگه لطفا. شماره 5. شماره 5. 5 رو 100,000. خب عالی شد، عالی شد. 100,000 تا. یکی دیگه. شماره 3. شماره 3 چشم. شماره 3 هم برای بهروز عزیز باز می‌کنیم. عالی شد، عالی شد. سیامک چیزی نگو، خواهش می‌کنم. ببین یا تقصیر تو یا تقصیر من. چرا دنبال شریک جرم می‌گردی خب؟ برای اینکه فقط زیر کامنت پستای من کامنت نذارم. بهروز جان یه پیشنهادی می‌خوایم بهتون بدیم، ببینیم که میتونیم جعبتون رو از چنگتون دراریم. اتاق فرمان یه بار دیگه من بگین. 100,000 تومان میفروشین؟ 100,000 شما باشید میفروشین؟ نه کم بود، اصلا قبول ندارم. من خودم هم نمیفروشم به شما 100,000 تا. 700,000 تا چی میفروشین؟ نه نمیفروشم. نمیفروشین؟ 700,000 تا خوبه ها. نه نمیفروشم خانم. باش ببین خودتون گفتین نه ها. بریم جلو. بله. 4 تا جعبه دیگه انتخاب کنین. شماره 6. اولیش شماره 6 درسته؟ 6. خیلی خوب. شماره 6 رو باز میگم. 70,000. آفرین. مرسی ماشاءالله بهروز. و بعدی جعبه بعدی شماره 1. شماره 1 چشم. شماره 1 رو برای عالیه. خیلی نزدیک شدین واقعا. یکی دیگه. شماره 7. شماره 7 رو باز میکنیم برای بهروز عزیز. 1 میلیون. یه چیز دیگه نمونده. یکی دیگه. من الان خودم اینجا من فقط فوش نخورم بهروز جانا. یکی دیگه هم انتخاب کن.
شماره 2. شماره 2 خیلی خوب. شماره 2 رم 300. عالیه. نه؟ من الان پیشنهاد بدم بعد نمیدونم چی بشه. من الان فقط نگران خودمم بهروز جان. چه پیشنهادی به شما بدیم که در خور شما باشه؟ خب من فکر میکنم 1 میلیون پیشنهاد خوبی باشه، چون 700,000 تومان و 7 میلیون تومان مونده. کم 1 میلیون تومان حاضرین بفروشین جعبتون رو؟ 2 میلیون بده بهش. بچه‌ها میگن 2 میلیون کمه؟ خب 2 میلیون چی؟ ببین چونه میزنن دیگه، من مجبورم ببرم بالا. 2 میلیون. 2 میلیون حاضرین؟ دیگه خیلی دیگه، ببین دیگه خیلی بهروز جان. 1 میلیون رو کردیم 2 برابر. خانم یکم دیگه برم بالا. من اونجا یه آذری نداریم کمک ما بکنه؟ نه اینجا هیچ آذری نداریم، همه شمالی هن. بچه‌ها 2 میلیون ولی میگن خوبه به خدا. چونه دیگه هم مثلا یکم الان وقت برنامه تموم شد. سینا رفت خونه به خدا. منم که اینجا شما نگین من همجا بمیسم میرخصم. سلامت باشید خانم. قبول کردم، خدا خیرتون بده. قبول نمی کنی؟ قبول کردم، خدا خیرتون بده. قبوله. شما آفر ما قبول میکنین؟ بسیار عالی، مرسی. پس بذاریم باز کنیم جعبه ها رو. اول شماره 8 رو باز بکنیم. بله. دیدی شانس آورد. بله شانس نه آورد. دیگه 700,000 تا 9 هم باز بکنین که ببینن. آفرین. دست بزنیم رفقا. خیلی متشکرم. من فکرم قبول نکن. عالی بود. مرسی. خیلی ممنون. شما برنده 2 میلیون شدید. بسیار عالی بود. خدا رو شکر این هفته من اولا خوش نمیخورم. شما خانم خیلی متشکرم. خیلی جان زنگ بزن به من. 1 میلیونش مال من. دیدی این سیامک همش مال شما. مرسی بهروز جان. نحوه دریافت جایزه رو از اتاق فرمان بهتون اعلام میکنن. خیلی ممنون که شرکت کردین. متشکرم از محبتتون. خیلی متشکرم. به همه سلام برید. مرسی، شبتون بخیر. خیلی ممنون از همه. شما میتونید شرکت کنین توی لینکی که من یک شنبه ها میذارم. ثبت نام کنین و در جعبه شانس همراه ما باشید. در ادامه برنامه میبینمتون. بله شادی خانم. میگفتیم چی میگفتیم؟ میگفتیم که این هنرمندا و استعدادهای جدید که ما داریم کجان؟ توی این شهر. اتفاقا امشب یه استعداد پیدا کردیم. چه به موقع هم پیدا کردیم. یعنی نذاشتیم که مثلا کلی کار بکنه. قشنگ به موقع گرفتیم و پیداش کردیم. یعنی کشفش کردیم در واقع. البته انقدر که مستعد و توانمند و کار از من و تو کارش درستره تو همین سن که 16 سالشه. جوانترین مهمون برنامه چند شنبه، پیانیست، آهنگساز، ترانه‌سرا، بازیگر، از صداشم که دیگه نگو. عدل باید بره لنگ بندازه. خلاصه کسی که به معنای واقعی از هر انگشتش یه هنر می‌ریزه. آیدا حالا بشه. ممنون عزیزم. خیلی دیدی؟ اینو من بذارم پشتم دیگه چون زیرم که نمیتونم بذارم به علت اینکه عکس خودمه.
به این دلیل بفرمایید. مرسی، امیدوارم که راحت باشه براتون. به من تکیه نده بچه‌ها. ببخشید پشتم به شما. خواهش میکنم گل پشت رو نداره. خیلی محبت کردی. خیلی لطف کردی عزیزم. خیلی محبت کردی. خیلی. چرا مال منو تنهایی نیاوردی؟ یعنی عکس من چرا تنها؟ چرا شادی رو گذاشتی کنارش؟ دیگه برنامه مال شما دوتاست دیگه. دیدی؟ گفتم هر کدوم. اینا رو هماهنگ کردی قبلا ها؟ اینا نمیتونه حرفای این باشه. اینا این حرفا گذاشتی دهنش. خب چه خبر؟ خیلی خوش اومدی. ممنون که منو دعوت کردین. قربونت برم. من خیلی لطفی، خیلی خوشحالیم که اینجایی. و 2 ساله که ما الان 2 سال از 14 سالگی. از 14 سالگی ما دنبالشیم. کرونا من بیام. دیگه 16 سالم شده. الان هنوز زیر سنینه، نمیتونه تو شو باشه. پاش برو. نه اتفاقا استعدادهای درخشان جاشون اینجاست. ممنون، لطف دارین. یکی از هموناست. در زمینه موسیقی فیلم هم بازی کردی. فیلم‌های کوتاه. فیلم یعنی همه کار کرده. Das hat was mit Frau Schmidt zu tun. Diese Chance müssen wir nutzen. Ja, so machen wir es. Warte, du bist die Kleine. Egal, erstmal hier raus. Ja, aber was ist mit... یاد بگیر شادی. بابا من اتفاقا از دیروز تا خیلی سعی کردم، خیلی هم یاد گرفتم. میگم دیشب 5 ساعت کار کردم رو خودم. خب الان رسیدم به سطح آیدا. خیلی سریع من چون یاد میگیرم. آره دیگه تو یادگیریت هم خیلی خوب. آره. خیلی خوبه بودن. خب آیدا خودت بگو ببینیم اصلا چه جوری شد تو علاقه‌مند شدی، رفتی اصلا سمت این هنر، موسیقی، چه جوری؟ اینو به ما بگو، تعریف کنیم. از حدود 5-6 سالگی مادر پدرم تصمیم گرفتن که منو بذارن کلاس پیانو. خودت هم دوست داشتی یا مامان بابا به زور وادارت کردن؟ تو مامان بابا الان اینجا نشستن، من میتونم، حال شما خوبه، خیلی مخلصیم. نه به زور که نه، خودم از وقتی که کلاس رفتم خیلی علاقه‌مند شدم به موسیقی. اول خب با پیانو شروع کردم، بعد دیگه تئاتر اضافه شد، بازیگری، دیگه عاشق موسیقی و هنر شدم از همون سن پایین که باعث شد ادامه بدم. دیگه آوازم اضافه شد دیگه. خیلی خوبه. بعد تنها فرزند خانواده یا خواهر برادر داری؟ من تک فرزندم. خب ببین این شانسه. این خوش شانسی. چون وقتی تک فرزندی بری به مامان بابا بگی من میخوام مثلا پیانیست بشم، موزیسین بشم، بازیگر بشم، میگن قربونت برم عزیز دلم، تو هر چی که بخوای، فقط کافیه یه بچه دیگه قبل یا بعد از تو باشه، تموم میشه. یعنی با پشت دست و تو دهنی ماها هممون خوردیم که گفتیم میخواد موزیسین بشه، همین برخورد. من گفتم میخوام برم تلویزیون، همین برخورد. به هر حال شانس آوردی. شانس آوردم. کسی دیگه ای نیست. مامان بابا هیچ کدوم توی زمینه هنر فعالیتی دارن؟ به صورت حرفه‌ای نه. من تنها کسی هستم تو خانواده که موسیقی کار میکنه، ولی آره خیلی هنر دوستن. خیلی. خب تو اون صدایی که داری چجوری همسایه ها نمیومدن شکایت کنن؟ همسایه ها رو که لطفا نگید. شنیدی سین اساس پنجره ها میلرزه. من بودم اسباب کشی می‌کردم، میرفتم اینجا. با صدای به قشنگی برای چی اسباب کشی می‌کردی؟ میموند. من میگفتم پنجره ها رو باز بذارم. اتفاقا اسباب کشی می‌کردی میرفتی. خیلی صداش خوبه، اعصاب منو خورد کرد. دقیقاً همینه. همسایه‌های خیلی. اصلا ما خونه عوض کردیم به خاطر همسایه‌ها، چون راستش من یه چند ماهی اپرا کار می‌کردم و خب تمرینا سخت بود و همسایه‌ها خیلی اذیت می‌شدن بیچاره‌ها. هی تمرینا ما ادای منو در می‌آوردن همسایه بالایی‌ها، بعد مجبور می‌شدم از لج از لج دیگه. آره از لج اونام شروع می‌کردن داده هوا کردن. مثلا تو ایران آخه اینجوری نیست. مثلا بالاییه مثلا تون مثلا میدوئن، بچه دارن مثلا میدوئن، معمولا همسایه پایینی با دست جاروی چیزی مثلا شروع می‌کنن پایین زدن به سقف. دست جارو می‌کوبیدن اصلا تو ایران. همین شد که دیگه توی ماشین ماها باید تمرین می‌کردم دیگه. ماشین به خاطر اینکه بارون و ساندپروف دیگه. ماشین وقتی در فصل میشه. دقیقاً. خب بعد چیشو اسباب کشی کردیم؟ اسباب کشی کردیم به خاطر همسایه‌ها. این شد که دیوارا رو همه رو 10 سانت ایزوله کردیم که دیگه این مشکل پیش نیاد. نه همه مزیت‌های تک فرزندی بودن. دیوار رو 10 سانت ایزوله کردن بچه بتونه داد بزنه. بچه بتونه تو
پیانوی کلاسیک کار میکنی، رشتت کلاسیکه ولی عاشق پاپ هستی و اون صدای پاپ تو از توی اپرا چجوری فهمیدید که میتونی هم پاپ بخونی هم اپرا؟ من از همون موقع که از 7-8 سالگی توی تئاتر اشک و لبخندا بازی کردم، از همونجا کارگردانا منو تشویق کردن که برم خوانندگی رو جدی‌تر دنبال کنم و با اپرا شروع کردم در واقع. ولی علاقه من پاپ هم بود. خب. این شد که دیگه معلم آوازم رو قانع کردم به اینکه پاپ هم با من کار کنه دیگه. این شد معلم که آواز پاپ هم میتونست باهات کار کنه؟ اولش که گفت نه، خیلی سخت بود قانع کردنش، ولی دیگه گفت چند سالت بود؟ تشویقم کرد. کلاس آوازم مال 2 سال پیش شروع کردم به صورت جدی، مال همون موقع بود. خیلی خوب. یه سال بریم اتاق فرمان، دوباره در خدمت شما خواهیم بود. من پیانوی کلاسیک زدنشو تا نبینم باور نمی‌کنم. شادی جان. یعنی من به تو شما میگم کلاسیک کار می‌کنی، یعنی حرف من رو باور نمی‌کنی؟ نمیشه که آخه آدم هم توی پاپ قوی باشه، هم توی کلاسیک قوی باشه، هم تو کلاسیک جوایز برده. جایزه برده؟ بله. چه جایزه بردی؟ جایزه اول رو توی مسابقه استانی. باریکلا. پیانوی کلاسیک. بله، پیانوی کلاسیک. کجا؟ آلمان؟ توی آلمان. توی آلمان. باریکلا. باریکلا. بعد ببینیم دیگه. ولی باید ببینم من. میتونی الان برامون یه حتما. باخ بزنم خوبه؟ باخ بزن ببینیم. باش. همراه باشیم ببینم چجوری باخ میزنه. نه الان به من ثابت شد. الان به من ثابت شد. ببین اینجوری میتونی به من تو هم اگر از اول اینجوری اومده بودی به من ثابت کرده بودی، من تمام استعدادهای تو رو قبول می‌کردم. من می‌بینی تواضع دارم رو ذره ذره. خاکی هستی. خورد تزریق می‌کنی به آدم استعداداتو. خب اتفاقا سوالی که شادی داشت راجع به کدوم موضوع می‌خواست بپرسی؟ گفتم تو چجوری فهمیدی که از اپرا میتونی پاپ بخونی و چی شد که اومدی سمت پاپ؟ اینو که معلمت گفت معلمش قبول نمی‌کرد، به زور وادارش کرد. نه آخه صدای اپرا خیلی فرقی خودت میدونی که شادی هم اپرا میخونه؟ بله خیلی هم حرفه‌ای، یعنی قشنگ حالا ممکنه تو هم حرفه‌ای باشی ولی خب اونم خیلی حرفه‌ایه. خیلی سوابق بیشتر. پاپ نمیتونم اصلا بخونم. من سوالم اینه که چجوری فهمیدی پاپ میتونی بخونی؟ چون پاپ خیلی سخته برای کسی که اپرا میخونه.
خودت یعنی از بچگی اینقدر خودت احساس کردی صدات این توانایی رو داره یا مثلا کسی بهت گفت چرا این کارو نمی‌کنی؟ خب از بچگی من عاشق خواننده هایی مثل ادل بودم و خیلی از اونا الهام میگرفتم و چون که علاقم به خیلی از این خواننده ها بود دیگه منم میخواستم که یه جوری مثل اونا باشم و هی میخونم تو خونه واسه خودم و اپرا رو تو کلاس یاد میگرفتم ولی تو خونه پاپ میخونم ولی چون که کارگردانا و دیگه معلمان تشویقم کردن دیگه یه ادل کوچولو بخوام ببینیم تو همسایه‌ها به چی اعتراض میکنن. شاید صدات بده خب واقعا شاید من اشتباه کردم تو دعوت کردم. خب ادل بخونم. ادل بخون. من چی بخونم؟ But I set fire to the rain, watched it pour as I touched your face. Well, it burned while I cried, 'cause I knew that that was the last time, the last time. چی؟ آرش تو چشام جان شد. صداش فوق‌العاده قشنگه. چقدر خوشحالم که اینجایی. چجوری وارد فیلم شدی؟ فیلم کوتاه و چجوری؟ حالا مثلا تو موسیقی مسیری که داشتی میرفتی چجوری ختم شد به فیلم بازی کردن؟ بعد از تئاتر اشک و لبخندا که بازی کردم توی هامبورگ که پروژه خیلی بزرگی بود. موزیکال بود؟ موزیکال بود بله. به زبان آلمانی. اشک و لبخندا رو موزیکال؟ آلمانی؟ آلمانی بله. بعد اونجا خیلی خوشم اومد از دنیای بازیگری و گفتم منم این کارو میخوام بکنم و دیگه رفتم سراغش. بعد شنیدم که یکی از کارهایی هم که بازی کردی آهنگسازیش هم خودت انجام دادی آره؟ بله درسته. خب بگو دیگه اینا رو بعد یکی یکی با انبرده از زیر بله ما در عرض یه روز گفتن که بیا یه آهنگ بساز برای فیلم. گفتم باشه دیگه موزیک آهنگو ساختیم ضبط کردیم دیگه صدام الان روی فیلمه. بعد فارسیش هم که می‌بینی اصلا به دنیا اومده آلمانه ولی خب فارسی هم اینجوری هم حرف بس شعر میخونه و حالا اینا وقت نداریم تو مثلا 3 تا برنامه دیگه هم بیا که ما بتونیم همه اینا رو بهش بپردازیم. ولی یه سوال فقط خواننده مورد علاقه ایرانیت که به عنوان الگوت نگاش می‌کردی کی بوده؟ آخه خیلی ها هستن. بگو همشونو بگو. همه اونایی رو که ازشون الگو گرفتی و دوست داشتی یه روزی مثل اونا بشی یا شبیه اونا کار کنی رو بگو. بگو بدونن حداقل. بوی یاسه جانمازه ترمه مادر بزرگ با اینا زمستون رو سر میکنم با اینا خستگی مادر میکنم شادی شکستن قلک پول وحشت کم شدن سکه ایدی از شمردن زیاد بوی اسکناس تا نخورده یه لای کتاب با اینا زمستون رو سر میکنم با اینا خستگی مادر میکنم. از جدیدترها مثلا سوگند رو خیلی دوست دارم. آقای شادمهر عقیلی رو خیلی دوست دارم و خیلی باز هستن که خیلی ازشون الهام میگیرم. خیلی خوب. آهنگاشون رو بلدی؟ سوگندی هر از گاهی میخونم. خب برای ما بخون تو رو. سوگند مثلا بلیت یه طرفشو بلدی؟ میخونم خیلی دوست دارم. چون میدونی من سوگند رو خیلی دوستش دارم و از دوستای خیلی خوب منه و سوگندم اتفاقا در سن پایین مهمون برنامه ما بوده. بله 10 سال پیش و بلیت یه طرفشو من خیلی دوست دارم. بخون ببینم. میخوام از اینجا برم یه جای دیگه که نبینم روی تو رو بار دیگه چون که با تو بودن یه کابوس تکراریه ترک خاکی که تو توش باشی اجباریه. اصلا یعنی واقعا در هر
انگشت آره واقعا، یعنی از هر انگشتش یه هنر میریزه. ما به این راحتی که نمیذاریم اینجا بری. اینجا باید برای ما یه آهنگ اجرا بکنی، حداقل شاید هم 2 تا. اگه بیشتر هم شد که چه بهتر، وگرنه به این راحتی از در این استودیو نمیتونی بری. با کمال میل. کدوم آهنگتو میخوای اجرا کنی برای ما؟ یه آهنگی به تازگی ساختم که به زبان انگلیسی هست. خب موضوعشم اینه که خب توی این زمان کرونایی متاسفانه خیلی از بچه‌ها بی سرپرست میشن، بی مادر، بی پدر میشن و یه نمونه‌ش هم توی خانواده ما متاسفانه پیش اومد که این قضیه اینقدر منو تحت تاثیر قرار داد که این آهنگو نوشتم و اینو تقدیم میکنم به همه این بچه‌ها که الان بی سرپرست. شعرش هم خودت نوشتی، آهنگم خودت نوشتی؟ من واقعا به این دختر افتخار میکنم با اینکه هیچ کاره نیستم دیگه. خوش به حال شما به عنوان پدر مادرش. قربون شما. پس ببینیم چیکار میکنین دیگه. همراه ما باشید. In your smile, hey you, are you sure you're fine? Don't you cry, hey you, I'm sorry but mama had to. She had to. Like 10 years old, this pain lasts forever, but life goes on, goes on, goes on. This pain lasts forever, but life goes on. I know there'll be always a left space at the dining table. Maybe you think you don't belong to anyone anymore. I know it's bitter, I know it's sad. Hey you, I see an emptiness in your smile. Hey you, are you sure you're fine? Don't you cry. Hey you, I'm sorry but mama had to go. She had
نکته‌ای رو من راجع به مهمون امشبمون بگم. مهمون امشب ما پدر و مادرش مخاطب برنامه ما بودن. از کودکی میشوندنش جلوی تلویزیون. من میگم نشونید بچه‌ها رو جلوی این تلویزیون، چرا گوش نمیدین؟ از بچگی میشوندنش جلوی تلویزیون و با مامان و بابا نگاه میکرده تا امشب که خودش به عنوان یکی از استعدادهای کشورمون مهمون برنامه ما بود و خیلی به من به شخصه حال داد. به بقیه هم فکر میکنم همینقدر حال داد. دمت گرم آیدا جون، یه بار دیگه تشکر کنم. دلم خنک شد. برنامه رو اگه به صورت آنلاین میخواین تماشا بفرمایید، یوتیوب، فیسبوک، تلگرام، توییتر و اینستاگرام MBC پیج در خدمت شماست. این کانال تلگرام بنده است، کانال یوتیوب بنده است. مسابقه انتهای برنامه که جایزش اونیه که همدیگه رو تیکه و پاره میکنیم سرش برای به دست آوردن. فقط این عکسی که من و شادی آخر برنامه پست میکنیم توی پیجمون رو بعد فرقش رو شما اون زیر کامنت کنید. همین. مسابقه دیگه هم که فرم استوری میکنه شادی جان و اونم ثبت نام داره که شرکت میکنید که تا همین الان هم نزدیک 33-4 هزار نفر ثبت نام کردن. اینو چجوری ما میخوایم؟ هیچی دیگه. قربان شما و شب بخیر. شبتون بخیر.